سلام علیکم به همگی بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من سینی هستم و امروز قراره که با هم دیگه بریم چند تا بهترین سنس هایی که داخل آپدیت جدید اومدن به نقش سنسیز خودم بهتون نشون بدم. بدون معطلی لایک و کامنت و سابسکرایب و اینا یادتون نره. چرا؟ چون چنل این چند وقت خوابید، پس واقعا یه ذره حمایت منو بکن حداقل. خب و اینکه بچه‌ها این سنس خوب هم برای شیائومیه هم برای آیفون واسه همه گوشی هست. نمیدونم آقا وای گوشی من فلانه، وای گوشی من بذاره، اینجوری فرقی نداره، واسه همه گوشی ها این سنسا کار میکنه. سعی میکنم یه ذره مثلا بدون دی پی آی یا دی پی آی مثلا کمترین تغییر بهتون بدم که چرا؟ چون گوشیتون اذیت نشه، نمیدونم عادت گوشیتون به هم نخوره و خیلی راحت تر بتونین پلی بدین. بدون معطلی لایک کامنت سابسکرایب انجام دادی بریم سراغ ادامه ویدیو. let's go. الان وارد حسابمون شدیم. خب و اینکه بچه‌ها بهتون بگم الان ما نه لیون گفتم یک اول ترینینگ رو برم بهتون نشون بدم چی به چی جوریه، مثلا سنس رو بهتون نشون بدم، ولی اول تستش که مثلا بگیم اوکی فلان بسال از اینجور حرفا. خب اول یه دیزرت بردارم، یه دونم UMB برداریم، دولول هم برداریم، یه دولول هم برمیداریم. بچه ها سنس خفن، سنس اینه. چشم آروم شد. آنه بچه سنس خوبیه، سنس عالیه. نه مثلا خیلی میخوره دیگه. من الان بازم دستم گرم نیست اینجوری. شما برین داخل کاستوم فاز بگیرین یا اینکه فونک بزنین اینجوری بزنین، انیمی‌ها دیگه پر میرن عزیزان. آره نگاه کنید بچه همینجوری هم میزنن. شما فقط ببینید، نبینید. مخور رو بدن داری قفل میکنه دست بید. بابا بخور دیگه. خورد. بخور. اینو گوشیم هنوز یه ذره دام هدشات میزنم لگ میزنم. بخور. نه بخور. ببینم داخل ترینینگ خب یه ذره قبول داشته باشین، خیلی انمی هست. خب مثلا نمیشه اینجوری زد، ولی خب میریم ترینینگ ببینیم چه خبره. از این دنس‌های اینجوری هم میزنیم. انمی ها کجایین؟ دقیقاً کجایین؟ این داره اسنایپ میزنه، اسنایپ داره میزنه آقا، فشار داره نمیزنه. این حالا عنوان فشار حساب نمیکنم، بدون خدا استعدادش داره مثلا در اسنایپ. اصلا من به این درکی هم نمی کنم که مثلا داره بالا خط میگیره. من نمیگم گناه دار. MP40 راستیتش MP40 فشار نه فشاری نیست که MP40. نه نگاه چه قشنگ میخور. اما خب یه همونی بود که من سرین گفت. اینم بردم. اینا منو با وست زدم. این منو با وست زد و با این چیز رو من فشار خوردم. این گردن نمیگیرم و من این دوست داشتم وست بزنم. ولم کن. با چی داری میزنی؟ مثلا ترینینگ داری؟ ای بابا خود این پیشوی بستخواد. من آمده ترینینگ مثلا یه تست سنس تراگون فشارهای روانی بر ایرانیان افزایش یافت.
بابا گوشی بلگه تو رو خدا بیاییم بذارم بریم دیگه سنس بگیریم آبو بیای ول کن من برم اینجا سنسر رو نشون بدم از اون خود نشون دکمه سنس کو وای تنظیماتو گم کردم اسم اینه کر بدم والا بدم پا نه اینه پیدا کرد خیلی کوچولوه گرفت بچه ها نکنین اینجا. خب اول اینکه سنسو اولی چی گذاشتم؟ اولی گذاشتم 189 دومی و 178 سومی 182 چهارمی 197 پنجمی 157 و آخری 148. و اینکه بچه ها نکنین این سنس دی پی آیش چطوریه؟ دی پی آیش اینطوری که بچه ها اول دکمه تیرم بهتون نشون بدم. دکمه تیرشم بچه بین 45 تا 65 باشه. نکنین 45 من گذاشتم چرا؟ چون اصلا 45 یه ذره بکشی بالا هد میخوره. و اینکه دی پی آی این سنس باید بین مثلا 500 اصلا دی پی آی مهم نیست، ولی اگه میخوای هدشات خیلی خفن بزنی 500 تا 700 باید باشه. حالا میایم بیرون یه دور دیگه مثلا اینجا وایسیم ببینم. با وود پکر رو بعدم تست کردم فکر نکنم، چون من خودم وود پکر زن زیاد نیستم، ولی خاله یه دور تست کنم بعد، چون واقعا وود پکر زن نیستم. یه جوریه برام اینم وود پکر اینم بود بخور ناخ اینجا باید ببین از اینجا فکر کنم میخوره نه بچه یه میبینیم لال میشم بدونی که دارم تمرکز میکنم هدشات بزنم ضایع نشم. آقا دیگر این چیزش هم خوبه، فکرش هم خوبه. سنس خدا وکیلی خفنیه و اینکه دیگه مثلا بخواد ترینینگ بود فکرم تست کنم. بچه های لایکی کامنتی اینجور چیزا بکن، چون بهتون گفتم چه الان میذاره خوابیده واقعا میذاره سخته دارم که بخوام دوباره درش کردم حالا سرندی اوها این تو باید خط دو خط دیگه خط وای مگه ترینینگ یا چیه؟ نمیدونم الان من نمی رو باید بزنم یا لگم رو باید کنترل کنم. من از اینجا میام بیرون یارو داره رو من امپیچیل فشار میده، بعد اون امپیچیلی پویسترش داره امپی 5 هم رو من فشار میده. Warner is the best game yeah. این سنسی که دیدین واقعا سنس خفنیه، خیلی هم دیدین تستشون. اگه سوالی هم درباره این سنس داشتین حتما به اطلاع بدین. ببخشید اگر سوالی درباره این سنس داشتین حتما به اطلاع بدین که داخل کامنت حتما بگین من بهتون بگم. بعد اینکه حساب جدیدمون هم ویدیوش هنوز نذاشتم، اگه دوست داشتین بگین، حساب خیلی مهمیه. لایک کامنت سابسکرایبتون نره. خیلی عشقیم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو بعدی که شما داخل کامنت بگین گود بای.